بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری برنامه اکسل خوش آمدین. دی درس کار میکنیم date and time functions. تاریخ و زمان چیزی هست که شما دائما روی اکسل، روی شیت های تجاری و یا دفتری زیاد استفاده میکنین. و استفاده از این فانکشن ها میتونین که تاریخ سیستم خود تنظیم کنین، میتونین که تاریخ شیت خود شما درج کنین، اتومات درج کنین، کم و زیادش کنین، روزهای کاری رو دریافت کنین. اما در ویدیو آموزشی فقط کار میکنیم بخش اساسی یا بخش اولش ان شاء الله. بین اول از روی استاتیک کار کنیم. استاتیک یعنی طور تایپی هست و کنترل سی میکالن یعنی دیگه با ما دیت بیا و اگر تایم میخوایم کنترل شیفت سی میکالن درج میکنیم که تایم میاد. یعنی هر وقتی که شما بخواید در سیستم اتومات تایم استامپ بزنین یعنی تاریخ بزنین یا زمان بزنین، شما از این دو شارتکت استفاده کرده میتونین. اما اگر فرمول میخواین که هر دقیقه اپدیت شده بره، پس مثال تودی استفاده کنین و این طرف فشار بدین که تودی بتون بیا، یا مثلا نوا بزنین که هم تاریخ داره و هم تایم به خود داره، هر دوش ممکن است. ما شما میتونیم که یک روز ما قبل یک روز بعد هم پیدا کنیم، مثل که مثلا تودی من اشتراک کنم قوس بسته مثبت یک روز فردا را پیدا کنیم، یا مثلا تودی یک روز ما قبل منفی یک من اشتراک کنم. پس با منفی یک و مثبت یک فردا و از امروز هم پیدا کردن میتونم. و یا در روز بعدی مثلا تو دیر استفاده کنم قوس بسته مثبت در استفاده کنم در روز بعدی، و یا در روز ما قبل هم پیدا کردن میتونیم. پس منفی و مثبت همیشه کمکتان میکنه تعداد روز شما کم و زیاد از این بخش کنن به شکلی. علتش این است که تاریخ شما همیشه یک سیریال نمبر به خود داره. ایره متوجه باشین. مثلا کنترل سی میکنم اما درج کنم و کنترل شیفت تل داره فشار یک سیریال نمبر دارم و این سیریال نمبر تاریخ امروزی است. اولی تاریخ روی سیستم اکسل شما یک هست. اگر کنترل شیفت و سی را فشار بدم اولی جنوری سال 1900 براتون میاد، مثل که اینجا شما ببینید سال 1900. و اگر شما نشته کنید مثلا یک و انتر فشار بدین میشه 1 جنوری 2024. یعنی شما فقط ما را بنویسین دوی یک مثالش مایش دوم تاریخ اول و سال از خود سیستم شما گرفته میشه و اتومات تاریخ نوشته میشه. یعنی به این آسانی شما تاریخ نوشته کردن میتونین، هیچ نیاز به تایپ این سال نیست. خب باز هم متوجه با سیریال نمبر باشین. من دیلیت کنم. میریم سوی دیت و تایم فانکشن. بسیار ساده بسیار آسان. اول دیگه نوشته میکنم ایر سال خود 2024 نوشته میکنم، مانت نوشته میکنم مثلا مانت دوم هست و روز 13 چیزی که تاریخ امروزی در کامپیوتر است. مثلا دیت من نوشته میکنم از مثال میخوام سال سلکت میکنم، کاما ما را میخوام ما را سلکت میکنم، کاما روز سلکت میکنم، این طرف فشار میدم. یعنی توسط دیت گرفتم سال ما دیره اینجا اضافه کردم با هر یک محل مشخصش که شما میبینین ایر مانت و دیت. برعکس هم کار میکنه. اگر نوشته کنم مثلا ایر و برم تاریخ سلکت کنم انتر که سالش جدا کنم، مثلا مانت نوشته کنم و تاریخ سلکت کنم انتر و یا مثلا دی نوشته کنم که از این سیریال نمبر هر یکی تاریخ و زمان پیدا کنیم. شما میتونید به سیریال نمبر هم تبدیل کنید. اما به عوض از این من نوشته میکنم مثلا تودی و انتر فشار میدم که تاریخ امروزی باشه و ما شما این فانکشن خود کم بالا مندازیم بدین اینجا و ریپلیسش کنم. هدف اساسی اینال اینجا این است که من فرض مثال میخوام 2 سال بعد ببینم که 3 ماه و 12 روز باشه. من میخوام بعد از چیزی ببینم که 2 سال همروزی جمع کنم، 3 ماه همروزی جمع کنم و 12 همروزی. چگونه کار میکنه؟ خیلی راحت. مثلا دیت نوشته کنین، شما دیت نوشته کردین، سال بگیرین جمع چقدر سال میخواین اضافه کنین، کاما ما را بگیرین جمع چقدر ماه میخواین اضافه کنین، کاما روز جمع چند روز میخواین اضافه کنین. یعنی شما تاریخ آینده را پیدا کردن میتونین. اگر ما قبل این مسئله بود پس عین فرمول هست. مثلا دیت بنویسین بازم سال منفی اون سال کاما ما منفی این ما کاما روز منفی و این روز و این طرف شابتن شما تاریخ ما قبل پیدا کردن میتونین. خب یک فانکشن دیگه هم هست که شما ما را اضافه و کم کنین، اسمش Edate هست. مثلا Edate و این تاریخ خوب به دقت ببینید. اینجا در نوشته است، ما در را سلکت کردیم، کاما 2 ماه ما قبل میخوام منفی 2 نوشته میکنم، ببینید که 2 ماه ما قبل 8 میشه، از 10 که 2 بره 8 میشه. یعنی اگه بخواین 2 ماه جلوتر ما کار کنم پس میشه اینجا بجای منفی 2 نوشته کنم حالا 12 و 13 میشه.
این کسی میگه نه کار کن که 12 نشته کن که 1 سال کامل شد. پس 1 سال کامل 2025 میشه. و اگر میگه که 2 سال پس باید 24 نشته کنم و به ادامه قسمی که میفهمیم. پس ایدیت مخصوص به خاطر منت هست یا ما هست که شما ما را به منفی و مثبت نشته کردن میتونیم. میرسیم سوی تایم میرسیم. میشه که شما ما سوی تایم بنویسین و تایم نشته کنن. هاور مثلا نشته کنم 7,34,2 مثالش. پس 7:34 منظورم است. و اگر سیستم مرا میخواین پس ما مستقیم نشته میکنم ناو و انتر فشار میتم. چون دیت تایم درازتر هست به خاطر این علامت ما مستقیم ایره با تایم تبدیل میکنم. خیلی راحت و اکسل شما میتونین کار کنین با کمک بخش تایم. خب این تایم سیستم است و حالا ما میخوام از این هاور منت سکند جدا کنم. پس ما سوی هاور و تایم خود سلکت انتر فشار. ما سوی منت تایم خود سلکت انتر فشار. ما سوی سکند تایم سلکت و انتر فشار میتیم. مثل دیت تایم هم از خود سیریل نمبر داره. چه سیریل نمبر با خود داره؟ تایم همیشه بین 0 و 1 می باشه. پس این متوجه باشین. تایم همیشه بین 0 و 1 است. و اگر شما این کارا میخوان ببینین ما میتونم این کارا کنم که اینجا نشته کنم ماسای خیلی خوب یا این کپی پیست کنم یا با کلیک راست ماوس کش کنم اینجا با شکل ولیو براتون بیارم. اینجا بیارمش به حیث ولیو. خیلی خوب ما این کپی بگیرم و اینجا آل کنترل وی که اسپیشال برم با شکل ولیو و اینا کنترل شیفت تل طرف شو بدم و اینی دیگه بخش ولیو شد. و اگر من فقط اینی که حذف کنم چون این لازم نیست چون بخشی از دیت بود چون ما شما ناو نشته کردیم و اینا متوجه هستین که این سیریل نمبر همین تایم است. بخاطر که اینو با تایم کنورت کنم کنترل شیفت دور فشار میتم با تایم کنورت میشه. چون این استاتیک است این تغییر نمیخوره اما این داینامیک است این تغییر میخوره چون از ناو استفاده کردیم. خب میرسیم سر مسئله که فرض مثال ما میخوایم از ساعت خود ساعت ایران و منبع تاجیکستان پیدا کنیم. یک جای مدیجی نشته کردیم منفی 1 یک جای نشته کردیم مثبت 1 یک جای نشته کردیم منفی 30 با ایران جای نشته میکنم کوشش کنورت میکنم با جنرال با کنترل شیفت تلدا و اینا ما میخوایم که تایم مشخص کنم بیا اینکه کار کنیم مساوی هاور منت سکند میخوام بگیرم اما تایم نشته میکنم و هاور سلکت میکنم مثبت این خانه را سلکت میکنم و کاما منت کاما سکند سلکت میکنم و این طرف شما میتونم. پس تایمی که در ایران هست 4 و 3 هست مطابق با تایم من. و اگر پوینت کش کنم با اساس منبع به اساس میشه که اینجا مثبت 1 میشه اینجا سه. خیلی خوب اینا فراموش نشه چون موقت از اینا فیکس نکرده بودم میگم موقت از اینا فیکس کنم F2 شما میتونید فیکس کنین مثل که بعد اینجا F4 دیگه فشار بدم و اینجا F4 اینجا F4 فقط سی دائما چون پوینت باید به پس این تغییر نمیتونم انتر و پوینت میتونم بکشونم. پس تایم منبع ما 1 ساعت بیشتر است و 6 و 3 PM نظر به ساعت فعلی من. خب این که در بخش منت هست نمیتونم پوینت بکشونم چون 30 منت هست پس دیگه اشتباهات میشه. واسه بازم هاور نشته میکنم ببخشید تایم رو نشته کنم تایم و هاور خود سلکت میکنم مثبت چون خودش منفی است مشکل نداره کاما منت کاما سکند و انتر فشار میتم و لیتس چک چی مشکل اینجا دارم. خب در بخش هاور نشتهش کردیم باید در بخش منت نشته کنم مثبت منفی و اینجا ناله با اساس ایران حال 4 و 34 است. پس این کار کردن میتونم. خب در نهایت اگر ما میخوایم بفهم که چند ساعت در کل داریم چند ساعت شده چه شکلی میشه پس ما شما دبل اچ دبل ام دبل اس هم داریم ببینید که چگونه کار میشه. فرض مثال ما در اینجا نشته کردیم 44 و 34 مثالش 44 و 34 نشته کردیم. این ساعت به اساس 48 ساعت یا جمع دیگه نشته شده. اینا اگر با کنورت کنیم و خود تایم کنترل شیفت دو اینا رو ببینید که 8 و 34 میده پس مجموعه نشان نمیده. اگر ما میخوام مجموعه ساعت پیدا کنیم اینجا 8 و 34 است پس F2 اینا در F2 ببینید که به شکلی است. انا با خود که کنورت کنم از تکست استفاده میکنم این یکی سلکت میکنم و انتر و قبل از اینکه انتر کنم دیگه باید فرمول نشته کنم که داخل قوس دبل اچ نشته کنم تعداد هوا را باید مشخص کنم انتر فشار میتم میگه 44 ساعت است. یا کسی به من میگه که ما 780 دقیقه کار کردیم
780 دقیقه کار کردیم. من خیلی راحت میتونم که 80 دقیقه پیدا کنم، یا خیلی خوب کنیم که 2C نشته کنم. 2C که اینجا تایم هست. الان من میخوام بفهم که 2 و 3 چند منت میشه. خیلی راحت ما سوی تکست نشته میکنم و ولیو خود سلکت میکنم کاما و فرموله که در جلوش از با خود منت است، یعنی توتال منت دی دبل ام و شما میتونید که توتال منت خود نشته کنین و دبل کوتیشن نشته کنم. انتر توتال منت ما 150 میشه و سکند هم این شکلی ما سوی تکست من نشته کنم میشه. باز ولیو خود بگیرم 2C کاما دناخنک و داخل قوس دبل اس و قوس بسته و انتر فشار دادم میتونم. اگه قرار باشه مستقیما وارد عمل میخواین شوین کنترل یک فشار بتین و در اینجا عین می کار کردن میتونن دبل اس و انتر این کار کردن میتونن. در خود کنترل 1 در بخش کاستم شما این فرموله نشه کردن میتونن. خب بفرمایید چون لازم نیست ما دوباره هاور منت سکند بگیرم میشه. اوکی و حال پیش میریم سوی کار بعدی ما سوی دیدن تایم ولیو. بعض وقت ما تاریخ نشته میکنیم یا زمان نشته میکنیم با تکست کنورت میشه و حال نیاز است که ایره با تایم کنورت کنیم و او را یک شکل خاصه بدیم. پس ما سوی تایم ولیو اینجا داریم که چیزایی که تایپ کردین با شکل تکست هست اون یکی سلکت باشه. این طرف فشار میتم کنورت میشه به سیریال نمبرش و شما میفهمین سیریال نمبر ساعت همیشه و همیشه اعشاری هست یا یک هست یا صفر هست. این حالا با فرمت میخوام تبدیل کنم دو تکنیک از طریق کندیشنال فرمت، از طریق بخش کاستم سیل فرمت یا از طریق تکست. خود اینجا تکست نشته کنم بازم سلکت کاما و این حالا هاور میخوام هاور دو نقطه منت میخوام باز سکندز میخوام باز am/pm هم میخوام. اگه am/pm نشته نکنم باز به حساب 24 ساعت میشه بی خاطر. این طرف فشار میتونم و این حالا دبل کلیک ماوس و ببینید کلش با یک سیستم تنظیم کردیم. خب بازم در بخش اینپوت ما بعضی چیزا نشه کردیم که کامپیوتر بالکل نفهمید که چی است و این وقتی است که با دیت کنورت کنم. ما سوی دیت ولیو و بازم دیت خود سلکت میکنم این طرف فشار میتم و این سیریال نمبر دیت هست قسمی که شما میفهمید. بعد سوی تکست نشته میکنم و ولیو خود سلکت میکنم کاما میخوام کنورت کنم به چی؟ به روزش، اسم روزش بیا روزش با دو خانه بیا سلش و به سلش میشه. هر علامتی که دوست استفاده کنین کار خودتان است که وقت سلش که هست اسکیپ کرکترم میشه دبل ام و داش سیوا و دو ناخنک بسته و انتر و تانست مانده و با اینا کنورتش کنیم. یعنی میشه که با تاریخ با وسیله کنورت کنیم. خب این بود بخش اول دیدن تایم فانکشن اکسل. امیدوار است فهمیده باشین و حتما این شیت شما از پایین می ویدیو دانلود کنین و پرکتیس کنین. سوال داشتین حتما مطرح کنین. موفق باشین. خداحافظ.